دعوت تیرماهی جوانان سال تولدشان 1989-1998 در شهر نوایی مملکت از جمله در شهر ترسونزاده آغاز گردید. بخشیده به این معرکه مهم سیاسی از جانب مسئولان کمیسریت حربی شهر چاره‌بینی تنتنوی تشکیل کرده شد. در چاره‌بینی مذکور نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی، جماعت و دهات و کمیسر حربی به سخن برآمده قید نمودند که مطابق طلبات ماده 43 سرقانون جمهوری تاجیکستان حفظ وطن قرض مقدس هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان است. فراموش نباید کرد که جمهوری تاجیکستان بعد به دست آوردن استقلالیت دارای ارتش ملی خود بوده، اقتدار مدافعی آن سال تا سال گسترش بیابد. حالا در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان جوانان با اور و ناموس وطن، هم افسران و هم سربازان دانش و مهارت خود را بهر حمایت منفعت‌های دولت و امنیت کشور صیقل می‌دهند. من حکمت فقیران امروز با خواهش خود به کمیسریت حربی اومده میخوام خدمت نمایم. این خدمت وطن مورد قرض تمام جوانمردان است و همه جوانمردانی که 30 سالشان به خدمت حربی رسیده است گفتنیم که اومده و مادر وطن خدمت نمایید، قرض مادر وطن را ادا نمایید. من عبادالله شهباز به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شده میخوام قرض فرزندی خود را ادا نمایم و از همه جوانان شهر ترسونزاده خواهش می‌نمایم که آمده به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شده قرض وطن مادر را ادا نمایند. طبق معلومات کمیسر حربی شهر ترسونزاده خورشید صدیروف زیاده از 60 نفر جوانان به طور اختیاری برای ادای خدمت مادر وطن سفربر کرده شدند و حالا زیاده از 1028 نفر جوانان شهر ترسونزاده در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان برای حمایت مرز و بوم کشور ادای خدمت نموده ایستادند. امروز در صحن کمیسریت حربی شهر ترسونزاده روزی دعوت شونده برگزار گشت و در این روزی دعوت شونده از 9 جماعت دهاتی که در شهر واقع در شهر ترسونزاده بودند 60 نفر دعوت شوندگان با اختیار خود و با گذراندن کارهای تشویقاتی تبلیغاتی در جماعت‌های دهات با دعوت شوندگان و پدر و مادر آنها برای سفربر نمودن به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان حاضر شدند. معرکه دعوتی که در اینجا برگزار گشت با کوشش هیئت شخصی کمیسریت حربی و با گذراندن مجلس و تشویقات در جماعت‌های دهات عموما کارهای پیش از گذراندن کارهای پیش از دعوتی ما توانستیم این شماره دعوت شوندگان را به صف قوای مسلح سفربر نماییم. بهر گسترش دعوت شوندگان از طرف مؤسسه‌های تعلیمی، مکتب‌های ورزشی و شعبه فرهنگ شهر ترسونزاده برنامه جالب و رنگین کنسرتی نمایش داده شد. گزارش خورشید حلیم و بختیار قادرов از شهر ترسونزاده برای برنامه اطلاعاتی نوی.